سلام، من نعیم هستم و این برنامه دیگر از مجموعه در قرنطینه است. به این برنامه هم خوش اومدید. این برنامه یک ویژگی بسیار خاص داره و اون اینه که مهمان امروز ما تهران هست. 50% ایرانی، 50% سیاه پوست و 100% بامرام، خنده‌دار و بسیار بسیار پر جنب و جوش. سلام امید، سلام تهران. سلام عرض میکنم و درود فراوان بر شما، هم نعیم جون هم امید جون. و نعیم جون، خوش تیپی و مظلومی و یادت رفت که بگی یک شخص اینقدر خوش تیپه که خوش تیپیش حرف نداره ولی هنوز مظلومه. واقعا بمیرم برای مظلومیتت. خدا نکنه. I'm America's worst nightmare. Half Persian, half black. Half nigga, half terrorist. Carjack, hijack, I'm capable of anything. You don't even know. When I say I'm the bomb, I might really mean it, bro. و اما دلیل حضور تهران امشب در برنامه ما به ما واقعا لطف کرد. برنامهش پر بود، ولی برای اینکه میدونست اهمیت اتفاقات اخیر، این جنبش و رستاخیزی که علیه نژاد پرستی اخیراً به وجود اومده خیلی اهمیت داره برای مهاجرین، مخصوصا کسایی که اومدن کانادا، وقتش رو به ما داد. قبل از اون میخوایم با خود تهران یکم آشنا بشیم. تهران، از خودت یکم واسه ما بگو. من آخه از کجا شروع کنم؟ خب اولا من تهرانم، همینطوری که نعیم جون گفت، نه اون تهران پایتخت ایران و همین تهران که پسر جلوتون نشسته، و متولد آمریکا هستم. پدرم ایرانی، مادرم آمریکایی سیاه‌پوست و من خوششانسم که هنوز زنده‌ام. یعنی با کسی که نصف ایرانی نصف سیاه‌پوست با اسم تهران در آمریکا اصلا معلوم نیست که چطور من هنوز زنده‌ام و این خدا رو شکر که هستم. و دیگه چی از خودم بگم دیگه؟ من وقتی که درباره اعتراضات صحبت میکنیم، خب من متاسفانه با نژاد پرستی اصلا غریبه نیستم. همونطور که گفتم دیگه، هم ایرانی هم سیاه‌پوست با اسم تهران اصلا غریبه که نیستم هیچی. فامیلمون هم نژاد پرستی. اصلا میگیم خال نژاد پرستی. من همیشه با خودم میگم که وقتی من وارد فرودگاه میشم برای اینکه برم سفر، معمولا اینطوریه که به صورت خیلی رندوم میدونی یه سری آدما رو میکشن بیرون، ولی من نمیدونم چجوریه که 100% مواقع اون قرعه به نام من میفته. یعنی با خودم همیشه میگم اگر من این شانس رو توی کازینو داشتم الان واسه خودم میلیونری بودم. حالا تو فکر کنم چوب دو سر طلا، هم ایرانی هم سیاه‌پوست. و راستشو بخوای نعیم جون بهت بگم، قیافت یکم خطرناکه. یعنی همین خواستم بگم، امید استاد نمیشه و اگر منم بودم میگفتم این کیه؟ ریشتم که هیچی، از قیافت چشمات یه جوری تروریست مریسته. حالا نمیخوام چیزی بگم چون میدونم خیلی لو میره تهران، لو میره، نگو. My dad goes to the airport. He has so many problems at the airport, but he brings the problems on himself. One time we're going to the airport. I'm like, Bubba, you can't take Ab with you. You can't take water. He's like, it's okay. My dad had frozen the water the last night. He's like, it doesn't say no ice. حالا واقعا برای ما بگو، از کار توی لس آنجلس بگو، از سابقت بگو. تا حالا ایران رفتی اصلا نرفتی؟ چطور انقدر فارسی خوب حرف میزنی؟ فارسی رو من پدرم اتفاقا یک معلمه و یک تکنیک به خصوصی درست کرده برای یاد دادن هر چیزی که میخوای به بچه‌هاتون یاد بدین. یک تکنیک درست کرده پدرم به نام توسری. با توسری هر چیزی که میخوای میتونه یادت بده. مثلا بچت میخوای آدم کنی، 2 روزه بفرست خونه بابا، 1 روزه آدم میکنه بچه‌تونو. منم همینطور یاد گرفتیم دیگه. مثلا میگفتیم، بابام میگفت مثلا چکشو بیار، من میگفتم مثلا چکشیه، تق میخوردم میگفتم ها چکش. اون موقع میفهمیدم چیه. و راستش اینه که پدرم خب تصمیم گرفت که فقط با بچه‌هاش فارسی صحبت کنه، نه از لحاظ
دلیلی که مثلا میخواست به ما فارسی یاد بده ولی به خاطر که خودش نتونست انگلیسی یاد بگیره گفت راحت‌تر شما فارسی یاد بگیریم. حالا اگر میخوای ارتباط داشته باشی با من، هفتگی تو بگیری، نمیدونم شام بخوری، بهتره که همتون فارسی یاد بگیریم که منم خوندن و نوشتن و حرف زدنش رو یاد گرفتم تا اون حدی که میتونم. من خیلی عالیه. من کاش که بهتر بود. من یه سوال دارم تهران جان. بله. نعیمو میتونم بفرستم پیش بابا؟ خیلی به درد میخوره، خیلی. بابام بهم تکس فرستاد گفت نعیم آدم بشو نیست. من ممنونم ازت. یعنی واقعا یکی اومد طرف منو گرفت. حالا معذرت میخوام به خاطر اینکه فارسی من کامل نیست، اگر یه چیزی گفتم که عالیه. من نمیدونم چون نمیفهمم، چون خارجی هم دیگه نمیفهمم، چون خارجی. آره با قایم شو پشت خارجی بودنت. باشه اشکال نداره. اتفاقا راستشه بخوای دلیلی که من فارسی یاد گرفتم اینه، به خاطر اینکه می‌خواستم بدونم شماها پشت سر من چه می‌گین. به خاطر اینکه ایرونیا حرفه‌ای‌ها، یعنی حرفه جلو مثلا پشت سر مردم صحبت ولی تو روحشون پشت سرشون داره صحبت میکنه. مثلا یهو خودشو میزنن که فقط فارسی بلده. تازه بیشتر از چیزایی که میگین درباره طرف اصلا فارسی هم نیست. مثلا بابام اونجا وای میسه میگه تهران ugly fat girl رو نگاه کن. بابا ugly fat girl انگلیسیه. دختره برمیگرده بابا میگه فکر میکنم فارسی میفهمه. نه فارسی نمیفهمه. شما نمیفهمی. میفهم انگلیسی گفتی چون با یک شعر گفتی میگه یک جوری مثلا فارسی چون با لهجه گفته دیگه. با لهجه گفته باشه مثلا ugly fat girl چون همه ایرانی دوستان باشه. اصلا با آهنگ صحبت میکنین شما. خب فکر کنم از این بگو مگویی که بین ما پیش اومد تقریبا همه فهمیدن که تهران یکی از کمدین‌های برتر آمریکاست، توی لس آنجلس زندگی میکنه. بین‌المللی بابی، بین‌المللی معذرت مثلا همه تو دنیا خب اگر نمیشناسن این مشکل دارن. آره مشکل چیه؟ اخبار رو روشن کن. هر شب صحبت تهرانه. هر شب. کدوم تهران؟ همینشو بگو. من اتفاقا خیلی ازم میپرسن به خاطر اینکه میگم خب چه کمدین شدی؟ به خاطر اینکه کمدین راستش بخواید فیلسوف امروزه. مثلا جوک خوب میخندونتت و یک جوک بسیار خوب، یعنی بهترین جوک ها از اوناست که به فکر میندازنه. بعدش هم من خودم فوق لیسانس اقتصاد دارم، یعنی دانشگاه که سیاست و ارتباط خوندم، بعدش فوق لیسانس اقتصاد، حقوقدانم هستم، یعنی دیپلم حقوقم گرفتم. و همه رفتم کمدین شدم به خاطر اینکه دوست دارم که این داستانای خودمو به مردم بگم، تولید کنم این داستانای، این تجربه ها رو که من دارم، که امیدوارم که صحبت‌های جدی که میشه من یکم نمک میریزم، یکم شکر میریزم که خوشمزه بشه. می‌دونی چی میگم؟ و بیشتر به دل بشینه. آره به دل بشینه. میگن دعوا مثلا یکم شکر توش بریزی بچه میخوره. منم دارم شکر میریزم بین صحبت. دمت گرم واقعا. Our parents love us so much. That's why we all still live at home, no matter what. They will not let us leave. As soon as I want to leave the house, my dad will pop up like a freaking ninja out of nowhere. They're like, Tehran, oh my God, where are you going? Like I'm never coming back. And I'm like, Dad, I'm just going out. Oh my God, this time of night? Yeah, this time of night? Nigga, it's 3 in the afternoon. قبل از اینکه وارد بحثای یکم جدی‌تر بشیم، تا حالا استنداپ فارسی هم داشتی یا نداشتی؟ داشتم اتفاقا برای دانشگاه مختلف در آمریکا و خارج از کشور. خب همینجا که انگلیسی صحبت نمی‌کنم، بعدش هم استنداپ فارسی که فارسی تون حدی که میتونم صحبت میکنم و یک کم فینگلیسی هم توش میزنم و همه متوجه میشن. خیلی هم عالی. ایران هم رفتی؟ ایرانو خب من ایران چون خیلی اصلا فکر می‌کنم مثلا ممکنه مثلا ایران بزرگ شده باشم. من ایرانو 2 بار رفتم در یعنی بچگی، اصلا 5 سالگی و 6 سالگی برای 2 هفته تفریح تابستون، یعنی زیاد ایران نرفتم. و داستان ایران هم یک جوریه که از فرودگاه میام بیرون عمومو واسه دفعه اول میبینم و چون من خب تو آمریکا که گوسفند و این چیزا نمیبینم که یک گوسفند آورده بودن، بعدش هم من میگم ای بابایی تو اومدم بابایی کنم. بابام گفت این عمومه یه سرشو هم جلوی من بریدن.
من گفتم از همونجا دیگه دیگه اون آدم قبلی نشدی دیگه. اصلا ببین به خاطر اینکه من وقتی که بچه بودم، من هنوزش که هست نمیدونم که اگر ایران جای خوبیه یا جای بدیه. به خاطر اینکه بابام وقتی که بچه بودم مثلا نمره خوب می آوردم میگفت نمره خوب باز بیاری مثلا تابستون میبرمت ایران، و اگه کار بدم میکردم یک بار میفرستمت ایران. خب مگه ایران چجوریه؟ هم پاداش بوده هم مجازات. من دارم میگم خب پس من ایرانو خیلی چیزا ازش یادم نیست، ولی خب وطنم هستش، من عاشق ایرانم، به خصوص مردم ایران. Great. I was 5 years old. I was at kindergarten and my mom used to pick me up all the time, but on this particular day my dad, my baba, was coming to pick me up and the teachers could not comprehend that this person was my parent. اصل موضوعی که ما مزاحمت شدیم اتفاقاتی بود که الان در حال رخ دادن هست. حدود 1 هفته پیش شروع شد. برای ما بگو که این اتفاقات چی هست؟ یعنی اونجایی که تو هستی به هر حال لس آنجلس آمریکا به عنوان یک رنگین پوست، یک سیاه پوست، چی داری میبینی و تحلیلت از اتفاقات جامعه آمریکا چیه؟ همه دیدن دیگه، اخبار رو شما حتما تماشا کردین و این اقدام جنایتکارانه پلیس بر علیه شهروند آمریکایی سیاه‌پوست جورج فلوید بسیار واسه من رعب و وحشت انگیز بود، به خاطر اینکه دفعه اول و دومشون نیست. این یک اتفاقیه که متاسفانه تو آمریکا به زیادی اتفاق میفته و این رفتار ستمگرانه پلیس اینه که باعث وجود آمدن اعتراضات شدید مردمی شد، نه به خاطر اینکه این اگر اتفاق مثلا اتفاق بعدم میفته، ولی این یک جوری رفتار پلیس با سیاه‌پوستا در آمریکا عادی شده واسهشون، نهادی نشده. و موضوع اینه، موضوع فقط نجات پرستی نیست. موضوع اولا نجات پرستی بین جامعه نیستش، نجات پرستی از لحاظ حکومت هستش، از جانب قدرته، از چیز آره درسته، مثلا از اینکه پلیس اصلا واسهشون عادی شده این کارو بکنن. این اعتراضات به نابرابری ربط داره، به بی‌عدالتی ربط داره، به حقوق شهروندی ما ربط داره. و اگر در آمریکا همچین اتفاقی میتونه بیفته، خب وقتی خودش که میگه که ما رهبر آزادی هستیم، خب بقیه دنیا باید توجه کنن. دقیقاً باید توجه کنن، به خاطر اینکه آمریکا به صحبت خودش میگه ما بهترینیم. خب ما مردم آمریکا الان نشانه بقیه در دنیا باشیم. الان اون پلیسا که به جورج فلوید رو کشتن متهم شدن و مردم میگن حالا که متهم شدن دیگه تمام شد. نه، متهم نشدن به خاطر اینکه اونا دولت اهمیت داد، به خاطر اعتراضات، به خاطر اینکه ما مردم اهمیت دادیم. ما وقتی که اولین خط کانستیتوشن آمریکا چیه؟ We the people، یعنی ما مردم. حالا تفاوت این اتفاقات اخیر با تظاهرات و شورش ها و اعتصابات گذشته چیه؟ واقعیتش اینه که فکر نمی‌کنم بار اول باشه، یعنی حداقل اونطور که خاطره من یاری میکنه بار اول نیست، ولی کاملا طعمش فرق میکنه. این چیه که متفاوتش کرده؟ به خاطر اینکه مردم آگاه ترن اولا، دوما حمایت مردم، یعنی قبلا اعتراضات بین فقط سیاه‌پوستان بودش، الان دیگه همه رنگ، همه نوع آدم میبینیم در اعتراضات، تظاهرات، همه دارن با هم هستن. حمایت، این اتحاد خیلی مهمه. سومیش هم اینه که قرنطینه بود، همه وقت آزاد بیکار بودن، از بیکاری مردم ریختن تو خیابون، اصلا نایت کلاب ولشون، تظاهرات شده نایت کلاب جدید، چی بپوشم، نمیدونم کجا بریم، کدوم یکی خوبه.
خب اینا هستش. ولی در اصل یه چیزی بگم به مردم، اگر رفیق من هستین یعنی مسئولیت شماست که اهمیت بدین، به خاطر که این اتفاقات رو من یک هموطن شما اثر میذاره. و یادتون باشه دوستان عزیز، اگر سیاه‌پوست اول دستشون به سیاه‌پوستا، مثلا خب زورشون به سیاه‌پوستا میرسه، بعدش میشه مثلا مکزیکیا، بعد از اون کیا مونده؟ شماها. الان موقعشه که صدامون یکسان بشه، صدامون بلند باشه. اصلا این یه تاکتیکه که میگن با کوچیک شروع میکنن، اول یه گروه، بعد میرن یه گروه دیگه، بعد میرن یه گروه دیگه، و این واقعا اهمیت داره. این جنبشی که الان به وجود اومده، همونطور که تهران گفت، فرصتیه برای اینکه دستها تو دست هم بره علیه تبعیض از هر مدلش که هست. حالا به اینم میرسم. البته یه سوال راجع به این داشتم که نژاد پرستی آیا فقط برمیگرده به سفید و سیاه بودن؟ آیا فقط در همین دو شیدش، در این دو رنگش وجود داره یا نه تو برای ایرانی بودن هم تا حالا مورد تبعیض قرار گرفتی؟ من اسمم تهرانه. یک بار من به شما بگم، من یک جا بودم، تو مغازه بودم، بعدش کلامو یکی دید نوشت تهران، به من برگشت گفت go back to your country. یه برگرد کشورت. خب منم برگشتم گفتم مامان آقا چرا این حرفا رو میزنی؟ تو که مامانمی. گفت برگرد کشورت، go back to your country. باباتم به خودت بردار برو. رسته شدیم از شما. یعنی من اصلا خب عادت دارم و این شوخی ها رو که میکنیم به خاطر اینکه شوخی میکنیم که گریه نکنیم. ما ایرانی، خب الان بهت بگم، من خب از ظاهرم معلومه که آمریکایی ام و ذات من، اتفاقا منم فقط دورگه نیستم، ظاهر من دورگه منو خب نشون میده و ذات من مثلا هر بچه‌ای که خارج از کشور بزرگ میشه، ما همه دورگه هستیم، با دو تا فرهنگ مختلف بزرگ میشیم. خب من یادمه که بعد از 9/11 یک دختر سفید پوست اومد داشت با من صحبت میکرد، گفت اینا خطرناکن، منظورش اونا که از خاورمیانه میان. منم برگشتم گفتم منم با اونا. اینقدر 9/11 بعد بود که سفیدان حاضر بودن با سیاه کفشن که شماها رو بندازن بیرون. به خاطر اینکه خیلی از ایرانی‌ها خب میگن مثلا خودشون رو سفید میشناسن. آره. با اینکه بدون اینکه سفید پوستای آمریکا شما رو سفید نمیشناسن، شما هم اصلا فکر می‌کنن شما نصفتون مکزیکیه، یعنی اصلا نمیدونن ایران چیه، ایران کجاست. فقط هرچی که میبینن تو اخبار میگن آها ایرانی‌ها خب پرچم میسوزنن، نمیدونن که ایرانی‌ها چقدر جامعه سرشناس و قویان در این کشور آمریکا، چقدر ایرانی‌ها تحصیل کرده هستن، موفق هستن تو این کشور. این چیزا رو نمیدونن. خب ما به عنوان ایرانی باید نشونه‌شون باشیم و حالیشون کنیم. This is what I recommend to parents. Raise your kids to be proud of who they are. Be proud of both their cultures, their heritages, their ethnicities, and know who they are and know that none of those things define them. پیروزا چند تا از دوستان من به من میگفتن کدوم تبعیض نژادی؟ اینا که نمیدونم رئیس جمهور سیاه‌پوست داشتن، نمیدونم سیاستمدار سیاه‌پوست دارن، کلی از آدمای موفقشون سیاه‌پوستن، پس تبعیضی نیست. راست میگن. اینو ببین، من خیلی اینو شنیدم، معذرت میخوام ولی می‌خواستم بگم چون خیلی اینو شنیدم. خب نجات پرستی نیست، وجود نداره. خب من اولا اینو بگم به ایرانی‌ها، دوستان عزیز، مقایسه وقتی، چون ایرانی‌ها خیلی مقایسه میکنن خودشونو با آمریکا، میگن مثلا مگه ما از ایران مگه سخت‌تره؟ میدونم شما راست میگین و واقعا من احترام میذارم برای دوستان ایرانی و هموطنان ایرانی که مهاجرت اومدن آمریکا، ولی شما تونستین از ایران بیاین اینجا. ما اینجاییم، یعنی جایی نداریم بریم، ما سیاه‌پوستا اینجاییم، کجا بریم؟ ما بریم ایران. و وقتی که میگن تو آمریکا، خب مگه ما رئیس جمهور آمریکا سیاه‌پوست نداشتیم؟ همین که میگین رئیس جمهور سیاه‌پوست، بدونین که نجات پرستی از این شروع میشه. بخاطر اینکه اوباما، خود رئیس جمهور اوباما، مادرش سفید پوسته، باباش سیاه‌پوسته، یعنی همونقدر سفید هستش که سیاه هستش، ممکنه هم تازه بیشتر چون با مادرش بزرگ شده، ولی ما اینو نمیبینیم.
تبعیض نژادی به خاطر اینه که خطرناکه. فرق نژادی هستش که واقعا قدرت ایران هستش. ما فرق بین مردم ارمنی، کرد، آذری، ترک، مثلا اونا که جوک میگن و مسخره میکنن، شما چی رو دارین مسخره میکنین؟ ما همه ایرانی هستیم. این فرق فرهنگی و رسم و رسوم‌های مختلفه که واقعا قدرت ایرانه. به خاطر اینه که از یک کسی که مال مصر باشه، لبنان باشه، این چیزا باشه، ازشون بپرسی کجایین، سوریه، هر چا، میگن عربن. خب با اینکه عرب به همه حمله کرده دیگه، از عربستان به همه حمله کردن و ایران نمیگه عربه، ما هنوز ایرانیم. به خاطر این قدرته، به خاطر اینکه ما شاهنامه‌ای داشتیم، فردوسی داشتیم، حافظی که داشتیم که همه تونستن بخونن. یعنی اون ارمنی ایرانی هنوز خودش رو ایرانی میشناسه. پس نجات پرستی وجود داره در خود ایران. متوجه شین شماها. دقیقاً. و ما باید بسیار زیرک باشیم، برای اینکه نجات پرستی اصلاً چیزی نیست که رو پیشونی آدم بنویسن. به خودت میای میبینی همونطور که تهران گفت به افغانیه داری تیکه میندازی، توهین میکنی، برای آذریه و ترکه و کرده و نمیدونم شمالی و رشتی و فلان داری جوک میسازی. اینها همه در همون کلاس قرار میگیره، در همون بسته قرار میگیره و بسیار خورنده و ریز میاد توی ذاتمون، توی فرهنگمون، فردا توی رابطه ما با دیگران تأثیر میذاره و متاسفانه توی تربیتی که ما به بچه‌مون هم میکنیم تأثیر میذاره. این هشدار رو من به شما میدم، از من و از تهران شنیده بگیرید. چیزی که میخوام راجعش صحبت بکنم اتیکت برخورد کلامی یا حضوری با یک سیاه‌پوسته. چی باید خطابش بکنیم؟ بگیم بلک، بگیم افریکن امریکن؟ چه الفاظی مجازه و درسته و چه الفاظی مهمتر؟ چه الفاظی اشتباه و غلطه؟ افریکن امریکن درسته، بلک هم حتی بستگی داره. در آمریکا خب درسته. تنها این چیز که اشتباهه اگر بگی نگر، مثلا نگرشو نباید بیای. حالا هر چی میخوای، چون ایرانی‌ها چون ممکنه باش چیز ندارن، آشنایی ندارن و با تاریخ آمریکا آشنایی ندارن، نمیدونن که چقدر حرف بدیه. ممکنه تو موزیک شنیده باشن، ممکنه تو فیلم دیده باشن ولی نمیدونن چقدر بده. حتی اسم نگارم میگم مثلا خب این دخترم نگاره، وقتی جلوی مردم سیاه‌پوست از این بگی نگی جون یه چیز دیگه صدا کنی و نگارم دیگه صداش نکنیم، به خاطر اینکه خیلی حرف زشتیه برای سیاه‌پوست. یعنی الان دیگه من دارم به شما ها میگم دیگه نمیتونیم بگیم نمیدونیم، به خاطر اینکه تهران گفته بهتون این صحبت، این حرف خیلی بده. بعدش میگن خب ولی چرا سیاها به خودشون میگن، به همدیگه میگن؟ خب میگن سوالو میکنن. خب منم به یک کسی با اینطوری توضیح میدم. من خب یا مثلا امید جون به همسرش میگه عزیزم، به همسرش میگه عزیزم. خب چون یکم من نزدیک به نعیمم میگم عزیزم. همسر فکر میکنی منظورم کی بوده؟ من نمیخواستم چیزی بگم چون مربوط به من. آره همینا دارم میگم. به همسرش میگه عزیزم، میگه مثلا عزیزم بیا، عزیزم برو، آره عزیزم این کارو بکن. من غریبه اگر بیام به همسر امید بگم عزیزم، خیلی حرف زشتی زدم، بگم آره اینجوریه بکن. خب زشته. ما وقتی این استفاده میکنیم از دردمون داریم خوشی در میاریم و داریم احساس نزدیکی به هم دیگه میکنیم. از یک جورایی داریم میگیم ما فامیلی. ولی وقتی یک غریبه یعنی یک فرهنگ دیگه، نژاد دیگه استفاده میکنه، داره بی احترامی میکنه، چون داره یک احساس نزدیکی میکنه که نداریم، همچین رابطه رو ما نداریم با هم دیگه، نباید استفاده کرد. ببین قطع شد، چه خوبه. بگو تهران پشتش هر چی دلمون خواست. این نعیم اینقدر منو اذیت میکنه به خدا، به جان خودم. از من پرسیدن تهران شورش چرا؟ به خاطر اینکه مردم خستن. حالا تهران جان الان اونجا واقعا این یه سری آدمایی که میان مثل ایران هم اینجوری بود، میان مثلا غارت میکنن و اینا، خب تمام این حرکت رو دارن خرابش میکنن. نه درسته، غارت برین کسی که همه متوجه شن. یه چیزی که میخوام که مطمئن باشم از این صحبتم اینه که اعتراضات یا مترز اینا
غارتگران نیستن و غارتگران به اعتراضات هیچ ربطی ندارن. غارتگران یه کسایی هستن که دارن سوء استفاده میکنن از این موقعیت و هیچ ربطی ندارن. اینو شما بدونین که اشکالش هم میدونید چیه؟ جنایت دارن. دقیقاً اشکالش هم اینه که چون اون غارت کردنه بیشتر به چشم میاد و شاید بگم ویدیوی جالب تریه از لحاظ مردم، اونا بیشتر دست به دست میشه و اون اعتراضات خیلی در سکوت و نمیدونم صلح‌آمیز میگن اونا خیلی. اینو بگم با این صورت که من اصلا مخالفم، یعنی غارتگران و شورش من مخالفم و یادتون باشه اگر شورش و غارتگران نبودن هیچ اخباری هیچ کسی درباره این صحبت نمیکرد. اینم یادتون یعنی این حسنم داشتش حداقل. اینم داشتش. ما اطلاعات تهران رو هم توی دیسکریپشن میذاریم، حتما به اینستاگرامش برید. دیسکریپشن میشه توضیح. دیسکریپشن میشه توضیح. اگه خاصی هست که من بیام برات ممنون. بگو من بچه خارجی میام هم تو سری با همون تو سری. من وقتی که بچه بودم یک شعر حافظ بود میگفت یاری اندر کس نمیبینم و یاران را چه شد، دوستی کی آخر اومد، دوستداران را چه شد. باریکلا. یاری شماست، دوستداران شماها هستین. اتحاد مهمه، حمایت مهمه، نه فقط برای آمریکا ولی برای همه جا. درست. کرونا ویروس و این اعتراضات که در واقع یکی از علتهای اصلی اعتراضات همینی که گفتی، حالا شاید هم واقعی یا به شوخی، من فکر میکنم واقعا تاثیر داشته این کرونا ویروس. حالا این بیرون رفتنه چقدر ممکنه خطرناک باشه برای مردم؟ یعنی چه شکلی میتونن حد دو طرف رو حواسشون باشه؟ حالا غارتگرا که مشخصن یه عده آدم میرن چیز میکنن، ولی اینم باید یه خورده حواسشون باشه. برای اون چیزی داری بگی به ما؟ دارم. برای اونا که نجات پرستن خوشحال باشیم، به خاطر اینکه همه ما که داریم اعتراض میکنیم هممون میمیریم، کرونا میگیریم و همه میمیریم. اصلا با بیرون داریم اصلا یارو ماسکش هم در آورده، فقط همش هم داد میزنن دیگه، داد میزنن و دارن توف میکنن و نمیدونم. خب مردم یکم آرام باش، سوشال دیستنس یکم برو اون برتر، خب بدون سپیس داشته باشه. اصلا نمیشه، هممون از کرونا میمیریم، پس دیگه اصلا لازم نیست که درگیر ما باشیم. خیلی هم عالی. خیلی هم عالی ما بمیریم. نه منظورم در تو برنامه بود. ای وای بر من. منظورم این که خیلی هم بحث عالی، هیچی دیگه تمام شد. امید دفعه میزدت. خیلی هم عالی. اصلا من خیلی خوشحالم، مرسی که منو آوردین، دعوت کردین و به فکر ما بودین. امیدوارم که دوستان عزیز، اونا که من نمیدونم اصلا شرایط چیه، میخوایم نجات پرستی رو خب متوقف کنیم، ولی برای دوستان عزیز امیدوارم که به هر صورت یه چیزی اگر یاد نگرفتین حداقل فکرشو یا یکم بیشتر اهمیت بدین. خیلی خیلی بچه‌ها باحالین. شما مونترالین؟ ما تورنتو هستیم. تورنتو. ببین کانادا فعلا منو راه نمیده، ولی وقتی که کانادا خداییشو در میگم، من الان 2 تا وکیل گرفتم که مثلا کارم رو راه بندازن. من در سال 2009 با لیتل وین رپر اینجاست، خب با لیتل وین داشتیم میرفتیم تورنتو از اتوبوس تورش برای کنسرت اولیش در تورنتو، خب واسه کانادا، تورنتو، مونترال، ونکوور. یک رپر جدید از کانادا داشت تازه داشت بزرگ میشد به نام دریک. آره. لب مرز که بودیم یارو ماونتی اومد سوار اتوبوس و گفت پاسپورتامون رو دادیم بهش، گفت why is your name Tehran؟ منم گفتم تهران. No، به من گفت تهران. من گفتم it's Tehran. گفت isn't that the capital of Iran؟ I was like it's Iran. Do I call you Christina or Christina bitch؟ همونجا منو دپورت کرد. چه منو گرفت رفت یکم کرونا و این چیزا، منو چند نفر هممونو دیپورت کرد دیگه. گفت آها من نمیدونستم ماونتیه، شما بالاترین پلیس کشور شما ماونتیه. خب منم بچه پرو هم دیگه پروگی کردم. بعدش من دیدم که هیچی نشد.
2 سال بعدش 2011 قرار بود با ابی خواننده ابی بیام تور، یعنی بیام تور ابی مجری باشم. با این دفعه بلیط هواپیما واسم گرفتم، اومدم تو کانادا نشستم راحت، رفتم دم گیت، رفتم چیز، همونجا اینطوری میکرد thank you passport passport you over here. من آخه ندیدم کاری کرد زنه، من فرستاد اتاق، منو گرفتن نگه داشتن، گفتن اجازه نداریم مولد، یعنی اجازه نداریم بیایی تو، ما نمیتونیم برگردیم آمریکا. تا من اومدم بگم نجات پرستی و این چیزا، یک خانواده سفید پوست هم گرفتن، خانومش مثلا 30 سال پیش یک DUI گرفت بود، اونم راه ندادن. دیدم که بس هیچی. آره زنه رو گفتن راه نمیدین، پدره با 3 تا از بچه‌ها مثلا 4 سالگی تا 7 سالگی، این گفت اوکی ما بریم، گفت نه شماها میتونین بیاین، خانومت بعد بره. اونو بزنین اینا بدبخت همینجوری گم شده بود اینطوری. بالاخره ایرانی اومدم، یک تظاهرات کوچولو گذاشتن همون جلوی فرودگاه، منو راه دادم واسه 3 روز. اونم دفعه آخری بود که کانادا بودم تا امسال که الان وکیل گرفتم که کارمو راه بندازم. اومدی اینجا هتل موتل نداریم ما، همینجا بالا خونه اتاق ما یه اتاق مهمون داریم. من اومدم کانادا 100% هتل میگیرم و میرسی کنم. آخه همون خونه من راحت ترم تو هتل، من اصلا لخت میشتم، من همون برو هتل مثلا اورجی مثلا این تورنتو، من الان دستم تورنتو نمیدم، الان میام تورنتو بیام خونه تو چه کار کنم؟ صبح بیدارت میکنم نماز صبح بخونی، مورجی اصلا حالشو ببر، ما بکری کنیم تورنتو رو خونه ما، بشم اونجا چی شطرنج بازی کنم، تخته بازی کنم تورنتو، مگه میگفتم پرتلم سر بره که همینجا میموندم. تهران جان ممنونم از اینکه وقت رو به ما دادی، میدونم که از لحاظ ذهنی مشغولی، درگیر این داستان هستی، وقتت هم پره. سپاسگزارم. همه ایرانی‌های کانادا هم ممنون و متشکر وقت تو هستن. دوستان عزیز در خونه، امیدوارم که اطلاعات این برنامه برای شما هم مفید و مطلوب واقع شده باشه. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار. با ما باشید تا غریب نباشید. مرسی ممنون از تهران جان. Bye guys, bye امید جون. خداحافظ. ببین جون گفتی یا خلاصه حواست. آره نزدیکی میکنم با نعیم نه دیدی گفتم آقا نعیم خیلی خوشحالم. نعیم دمت گرم. مرسی تهران، خیلی حال دادی. قربانت.